میخوایم الان از این پارچمون یه دامن شلواری ببریم. خب اول دامن شلواری، بعدم بالاترین. ببینید الان من میخوام دامن شلواری که ببرم، دامن شلواری که قراره هر لنگه شلوارم یه ربع کلوش باشه. ببینید اگر این پارچه من باشه، فرض کنید حالا 3 متره، من یه ربع کلوش رو به این حالت در میارم، به این حالت برش میزنم، ربع کلوش دیگر رو برعکسش در میارم که اینجوری پرت پارچم کم بشه، یعنی در اصل دامن شلواری من یه نیم کلوش بشه. پس اولی رو ابتدای بالای ربع کلوشم رو اینجا در نظر میگیرم، بعدی رو اون سمت پارچه دارم، همینجوری که الان عکسش رو براتون کشیدم. خب دور کمر من بچه‌ها 80. از اینجا از ابتدای پارچم به اندازه 1/3 دور کمرم میام پایین، دوباره از این ورم همینطور مثل یه دامن ربع کلوش که میخوایم دهانه بزنیم میام پایین به این شکل. خب بعد از اینکه 27 سانت اومدم پایین، از اونجا به بعد رو به اندازه قد شلوارم، قد شلوارتون هر چقدر که هست، من الان قد شلوارم رو میخوام 90 در نظر بگیرم، از اون به بعد و به اندازه قد شلوارم میام پایین. خب حالا میشه مثلا 90 با 27 میشه 117. دوباره از این گوشه پارچه به اندازه 117 میام پایین، علامت میزنم دوباره و شروع میکنم حالا برش زدن. اصلا دیگه دهانه ایناشو فعلا کاری ندارم، دهانه‌شو بعدم میزنم. این 117 رو شروع میکنم برش زدن. موقعی که داری کلوش برش میزنی بچه به قیچیتون و سر قیچیتون نگاه نکنید. موقعی که دارید کلوش برش میزنید، دایره برش میزنید، به اون نقطه‌ای که قراره بهش برسید نگاه کنید. ببینید مثلا من الان دارم اینجا رو برش میزنم، اما نگاه هم اینجاست. اینجوری کمک میکنه که من اون جهتی که میخوام برم رو درست برم. اولی رو برش زدم. خب این میشه بچه‌ها یه لنگه شلوار من که بعد حالا فاقش و اینا رو درست میکنید. خب شروع میکنم بریدن. این یکی ربع کلوش هم از این ور در میارم. قسمت بالا تنش هم که یه کیمونه معمولیه. ببینید اول لگمه خورش رو به اندازه 3 سانت 4 سانت تا زدم، از اینجا به اندازه 8 سانت اومدم داخل، به اندازه 10 سانت هم اومدم پایین. ببینید 10 سانت اومدم پایین، 8 سانت اومدم داخل، گردی یقه رو رسم کردم، بعد به اندازه 37 8 سانت اومدم جلو، 9 سانت شیب آستین کیمونه اومدم پایین. اول آستینم رو تو این 9 سانت رسم کردم، با بقیش رو به صورت صاف 45 سانت قد آستین رو ادامه دادم. وسط این قسمت رو یعنی بعد از 18 سانت 1 سانت اومدم بالا و اینو به این حالت هلال کردم. خب قد آستین که 45 بود رفتم جلو، 15 سانت اومدم عمودش کردم اومدم پایین و بعد از اینجا 27 سانت اومدم پایین، گشادیش رو بچه‌ها 45 گرفتم. خب قد لباس من 58 59 بیشتر جواب نمیده، هر چقدر که بود یه مقدار ببینید پایین کار رو گشادتر کردم، یعنی یه مقدار به سمت بیرون بردم کار رو، از حالت صاف یه مقدار به سمت بیرون خارج شدم کار رو، اگر همینطور که میبینید. خب گشادی پایینم یه 2 سانت بیشتره. ببین حالت کیمونش فرق میکنه چون قراره اینجا مچ بخوره. اول قسمت جلو رو ببرم، بعد بریم سراغ قسمت پشت کار. بعد از اینکه دهانه کلاشتون رو زدین، وقتی یه بار برش زدی و دوربین خاموش بوده و مجبوری دوباره از اول همه چی رو برگردونیم سر جاش، انگار نه انگار که برش خورده. خب ببینیم بچه‌ها، بعد از اینکه دهانه کلاشم رو زدم، از اینجا 30 سانت اومدم پایین، 10 سانت اومدم داخل،
و به صورت کج وصل کردم به دهانه کلاشم. اینجا رو هلال کردم و اینو برش زدم. ببینید به این شکل برش زدم، شد فاق جلوم. پشتم هم همینطور 30 سانت رفتم پایین، 10 سانت تا 12 سانت اومدم داخل، کج وصلش کردم به دهانه کلاشم. این رو هم برش زدم و برای اینکه فاق جلوم از فاق پشتم یه مقدار کوتاه‌تر باشه 3 سانت اومدم پایین و این رو برش زدم. به وسطای دهانه کلاشم که رسیدم صفرش کردم به این شکل. درست شد؟ این دامن شلواری بچه‌ها درز بیرون نداره، تک درز، اون درزش هم فقط داخل پا میافته. بریم که بدوزیمش رو، کمریش رو بس کنیم. خب بچه‌ها یه وقتایی پیش میاد که شما یا یادتون میره که زاپاس دوخته زاپاس بذارید برای زیپتون تو فاق جلو، یا مثل الان ما اصلا دیگه نداشتیم، دیدین که نمیتونستیم زاپاس بذاریم. هیچ اشکالی نداره. ببینیم من الان فاق جلوم رو بدون قسمت زاپاسی که برای زیپ بوده بریدم و حالا میام یه نوار 20 سانتی به عرض 4 سانت میبرم. خب و این رو میارم میذارم اینجا به لبه فاق جلوم به این حالت و دوخت میزنم تا پایین، تا قسمت صاف فاقتون فقط باید بلندیش باشه. مثلا اگر قسمت صاف فاقتون 20 سانته 20 سانت باشه. این قسمتی که فاقتون دیگه انحنا پیدا میکنه دیگه دوخت نمیزنید. یعنی من الان از اینجا که قسمت صاف دوخت میزنم تا بالا، هر دو سمت فاق جلوم رو این زاپاس رو اضافه میکنم تا بریم با هم دیگه دوخت زیپو انجام بدیم. خب بچه ببینیم من بردم این رو دوختم، میبینیم و الان شد به عنوان اضافه زاپاسی که برای زیپ لازم دارم. خب حالا این دوتا قسمت میشه فاقهای جلوی من. میارم میذارم فاق جلو رو هم دیگه از ابتدای فاقم. خب اول کاری که میکنید اینه که 2-3 سانت اول فاق رو ندوزید. میخوایم زیپ بدوزیم 2-3 سانت اول فاق رو نمیدوزیم. براتون میگم چرا. بعد از 2-3 سانت مثلا تقریبا از اینجاها شروع میکنم دوخت زدن. خب دوختم رو میزنم به این قسمتی که زاپاس دوخت زیپ گذاشتم. حالا یا شما از سر پارچه خودتون گذاشتین یا نه مثل من الان یه تیکه دوختین. خب به این قسمت که رسیدین به اندازه 2 سانتم از این رد میشین بیا بالا. یعنی اگر زاپاستون تا اینجاست 2 سانتم از این قسمت رد میشید میاد بالا. حالا اگر که مثل من الان زاپاس رو جدا آوردین دوختین روی فاق شلوارتون، به اندازه 0.5 سانت با دوخت این قسمت باید فاصله داشته باشه دوخت فاق. اگر که نه سر کارتونه، یعنی سر فاق جلوتون این زاپاس هست و برش زدید این دوخت رو ندارید که همینجور در همین راستا تا 2 سانت بالاتر از قسمتی که جا گذاشتید برای زاپاس زیپ دوخت میزنید میاد بالا. پس من فاقم رو از 2-3 سانت اول کار رو نمیدوزم، بعد شروع میکنم دوختن. میام از کنار این دوختم من به اندازه 1 سانت و این تا 2 سانت میرم بالا با فاصله 0.5 سانت. خب ببینید دوختم هم زدم اومدم بالا. حالا این قسمت هایی که زاپاس دوخت زیپ هم هست رو برمیگردونم به این حالت. ببینید حالا نگاه کنید بچه ها، من الان دوختم یه مقدار این ورتره. میبینیم دوخت فاقم که اومده ناخودآگاه این قسمت من که قراره حالا زاپاس دوخت زیپ داره و داخل قرار میگیره، از دوخت فاق جلوی من یه ذره میره داخل تر. میبینید از دوخت فاق من یه ذره رفت داخل تر. این خیلی تو زیبایی کار زیپتون تاثیر داره. چرا؟ چون من الان میام زیپم رو باز میکنم و این رو میذارم کنار این. ببینید از این قسمتی که زاپاس دوخت زیپم بوده تا زدم و اتو میزنم. حالا مال شما اگر سرخوده یا مثل من جدا دوختی میذارمش کنار زیپم به این حالت، به این شکل میذارم کنار زیپم تا بالا روش رو دوخت میزنم به همین شکل از همین لبه با پایه یک طرفه. میبینید الان فاق من دوختش یکم این ورتره. الان اگر این دوخت فاق منو ببینین میبینین یه ذره این ورتره. این خود این یه ذره ای که من الان اومدم این ور و زاپاس زیپم رو اون ورتر در نظر گرفتم کمک میکنه زیپ بره داخل کار. خب از لبه کارم از اینجا شروع میکنم میذارم کنار زیپ دوخت میزنم میام تا بالای بالا.
خب بعد از اینکه یک سمت زیپمو دوختم بچه احتیاج به یه نقاب دارم. نقابتون باید به بلندی زیپتون باشه. عرضش هم میتونه 3 سانت باشه، 3 سانت تا 4 سانت باشه اوکیه. این نقاب ببینی از یک سمت رو دلایه بسته است، از سمت دیگه دلایه بازه. این رو میذارم زیر کارم به این حالت. خب و یه بار دیگه از لبه زیپم دوخت رو میزنم میام تا پایین. در اصل ببینی یه حالتی چون زیپ های شلوار رو بچه ها از روی زیپ های لباس های مردونه، شلوارهای مردونه معمولا ما برداشتیم و میدوزیم. این نقاب در اصل یه جور محافظه برای لباس های مردونه دیگه، ولی دیگه عادت شده تو لباس های خانومه ها هم این نقاب گذاشته میشه. خب پس من از لبه کار ببینین دوخت میزنم به اندازه 2 سانت از نقابم میذارم بیرون و دوباره از لبه کارم دوخت میزنم میرم تا. خب بعد از که یه سمت زیپم رو دوختم از همون قسمتی که فاق کارم رو دوخته بودم بچه ها اتو میزنم سمت دیگه کار رو. میبینی از همینجا اتو زدم و زیپم رو بستم و اینو میارم آروم ببینی به این حالت میخوابونم روی زیپم و سنجاق میزنم. این سنجاق واسه اینه که جای آخر نهایی نمای زیپم رو بدونم کجاست. ببینی الان این زیپ منه، اینم سمت دیگه کارمه. میبینید از جایی که دوخته فاقم بود اینجا الان زاپاس دوختمه ها. اینو میارم میخوابونمش ببینید به این حالت روی حالا زمین بخوابونید، یه جایی که بتونید قشنگ تمیز و مرتب سنجاقش بزنید. ببینید به این حالت میذارمش زمین صاف و این سمت کارو میارم میذارم. حتما حواستون باشه بچه ها از پایین سنجاقتون رو بزنید بیایید بالا، چون همیشه وقتی از بالا میزنید پایین اضافه داره و همین اضافه پایین باعث میشه که یه اینجا اضافه ای به وجود بیاد. خب توی زیپتون از پایین ببینید من الان سنجاق میزنم میارمش قشنگ روی زیپم. قراره که این نمای زیپم رو این بپوشونه دیگه، درسته؟ به این شکل. خب بعدیش هم همینطور یه مقدار از دوخته طرف مقابلم باید داخل تر بشم، یعنی باید اونو بپوشونه، اون دیده نشه، اون دوخته سمت دیگه باید دیده نشه. خب دوباره تا انتهای کار. وقتی که سنجاقاتون رو زدین و مشخص کردین که جای نهایی زاپاس زیپتون از سمت مقابل باید کجا باشه، حالا میریم داخل. ببینیم برمیگردونم میبرم داخل. الان زیپم بسته است. خب و این سمت هم سنجاق خورده. این سمتی که سنجاق خورده زیپ و زاپاس رو به این حالت ببینی اینجوری گذاشتم رو هم. این نقاب رو میکشم میارم کنار. زیپ و زاپاس رو فقط با هم دیگه میدوزم، دوخت میزنم از سمتی که سنجاق خورده از رو. نقاب رو ببینی از اینجا میذارم کنار و زیپ رو شروع میکنم از بالا به سمت زاپاس شلوارم، اون سمت دیگه دومش دوخت میزنم. خب بچه بعد از اینکه به زیپ وصل کردید از داخل سنجاقاتون رو هنوز باز نکردید میایید و نمای روی کار رو میزنید، یعنی به فاصله 3 سانت قشنگ دوخته روتون رو میزنید و میرید داخل. ببینید الان زیپ من دوخته شده و تمام و آماده است. خب حالا برای چی من بهتون گفتم فاق جلو رو 2-3 سانت باز بذاریم؟ ببینید من الان درزه داخل شلوار رو دوختم. درست اینه که شما اول درزه داخل شلوار رو بدوزید بعد فاق رو بدوزید، اما برای اینکه کارمون راحت‌تر باشه یه چند سانت فاق رو باز میذاریم، بعد زیپ رو که دوختیم میایم حالا ببینید از فاق پشت، از فاق جلو اون 2-3 سانتی که باز گذاشتم یک سره میدوزم میرم تا فاق پشت بالا. چرا؟ اگر شما اول فاق‌ها رو بدوزید و بعد بیایید درز داخل شلوار رو بدوزید این قسمت وسط شلوارتون یه مقدار آویزون میشه. بهتره اول درزای داخل شلوار دوخته بشه، تموم که شد فاق چون گرده و یک سره است وقتی دوخته میشه به سمت بالا کشیده میشه، بعد فاقتون رو بدوزید تا انتهای کار به کمر شلوار. خب نکته اصلی اینه که بچه‌ها من قبلا هم بهتون گفته بودم که اگر خواستید کمر شلوار، دامن شلواری، دامن هر چی که بدوزین بهتره که حتما کمرتون رو به صورت منحنی در بیارید. اما وقتی که پارچتون کمه مثل پارچه من و نمیرسه هیچ اشکال نداره که مستطیل در بیاری. فقط تنها کاری که میتونید بکنید برای اینکه خوابیدن کمری روی کمرتون بهتر بشه اینه که یه سره مستطیلتون رو برندارین توی درز وسط پشتتون، حتما به کمریتون درز بدین. ببینید من الان کمریم 2 تیکه است، یه تیکه از این سمت کار
میخوام دوخت بزنم بیام تا درز وسط پشت، یه تیکه هم از این سمت کار. بعد اینجا رو وقتی که میخوام بدوزم مثل یه لقی به حالت به این شکل به صورت یه هفت میبرم که یه جوری از توی کمر جمعش کرده باشم. اگر هم بخوام مستطیل ببرم و دور تا دور کمرم بدوزم اونقدر خوشگل نشستی که میخوام بهم نمیده. خب پس 2 تا مستطیل بریدم. اون سمتی که سمت روی زیپه میبینید که 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتم، اینم لای پرشینم زدم به کمرین و میذارم پشت کارم. اینجا روی لباسمه، اینجا پشتشه. ببینید روی کمری رو گذاشتم به پشت لباسم و لبش رو دوخت میزنم. 2-3 سانت که مونده به انتهای دوختم، یعنی 2-3 سانت که مونده به درز وسط پشت، از هر دو طرف دیگه دوخت نمیزنم. خب ببینیم من الان کمر رو از هر دو طرف دوختم. 2-3 سانت که مونده برسه به درز وسط پشت دیگه ندوختم. خب جای درز وسط پشت رو کمر مشخص میکنم با خودکار. ببینید اینجا الان درز وسط پشته، منم این درز رو ببینید به این حالت جاشو مشخص میکنم. وقتی جاشو مشخص میکنم میام یه خط صاف روی کمرین میکشم. ببینید این خط صاف رو میبینید، این خط صاف رو روی کمرین کشیدم. خط صاف رو که کشیدید وسطش رو مشخص میکنید. هر جا که وسطش بود به اندازه 1 سانت میرید داخل کمری، یعنی از کمریتون کم میکنید و این 1 رو به هر دو گوشه کار وصل کنید، یعنی به این شکلی مثلث ایجاد میشه. خب و حالا میام کمریم رو با زاپاس دوخت 1 سانت از این قسمت میمرم. شما حالا موقعی که دارین اولین بار این کار رو انجام میدین زاپاس دوختتون رو بیشتر هم میتونید بذارید. ببینید به این حالت درست شد؟ این خودش چی کار میکنه؟ ببینید وقتی کمر من به این حالت بسته میشه و دوخته میشه و تموم میشه، نگاه کنید یه لقی درست تو این قسمت، من اگر صاف بریده بودم اینجا خب انگار یه مستطیل میشد دیگه. با همین برش کجی که زدم اینجا اگر نگاه کنید انگار که یه لقی من تو وسط کمر پشت، ببینید به این حالت رو زمین بذارم بهتر ببینید، انگار من یه لقی تو وسط کمر پشت دارم از وسط کمری میگیرم که نشست بهتری روی کمرم داشته باشه. برای هر دو طرف این کار رو انجام میدم، تکرارش میکنم. ببینید حالا این رو هم میذارم روی این. خب به این حالت این برشم چجوریه تو خط کمری پشت به این شکل. اول اینو دوخت میزنم، بعد میارم وصلش میکنم به خط کمری، به خط کمر شلوارم و بعد دوباره برمیگردونم روی کمرین. خب اینو دوختم به هم دیگه، بعد آوردم به لبه کمر شلوارم دوختم. از اینجا هم ببینید اضافه هاشو به این حالت بزنید به این شکل. خب حالا وقتی که اینو بیارم بذارم روی کمر شلوارم نگاه کنید ناخودآگاه، حالا من اینجا یه سنجاق بزنم که شما ببینید ناخودآگاه کمری من دیگه از اون حالت صاف در اومده. میبینید یه ذره انحنا پیدا کرده، فقط به خاطر همون یه لقی که من توی وسط پشت میگیرم خیلی نشسته قشنگتری بهتون میده کمر شلوارتون یا دامنتون. و چون این بچه‌های درز در راستای درز پشته خیلی توی نما و دید زشت نمیشه. خب حالا که دیگه این رو دوختم برمیگردونم و از روی کارم به این حالت از روی کمریم دور تا دورش رو دوخت میزنم و کمر شلوارم تموم میشه.